سلام، خوش اومدید در امری گیم شو و ویژه برنامه فیفا 21 نسخه پلیستیشن 5 نیکس لیول که نیکس جن نسل بعدی و کلی چیزای خفن داره و گفتم که بذار بگیرمش بچه ها بتونیم با هم دیگه فیفا رو تجربه کنیم. انقدر تریلر رو که داشتم هیجان انگیز بود که منو هم تعریف کرد که برم فیفا رو بگیرم بیایم با هم دیگه تجربهش کنیم. و خب این قسمت یه قسمت خیلی ویژه است چون دقیقاً اولین مچ بازیه و تو اون اولین مچ یه چیزایی نشون میده که خیلی هیجان انگیز به نظر من. میخوام بریم با هم تجربهش کنیم. ولی یادتون نره اگه اولین بار همین گیم شو ببینید سابسکرایب کنید، اگه از بچهای قدیمی هستید لایک بکنید که میخوایم با هم حسابی حال کنیم. و اینک وقتشه که بریم فیفا 21 نیکس لیول پلی. Tonight I'm going to a game. من میخوام برم به یک مسابقه فوتبال. It's a very important game. اون بازی خیلی مهمه. People from all over the world. مردم از همه جای دنیا میان که بازیکناشون رو تشویق کنن. تعداد آدمایی که به مسابقه به دیدن این مسابقه نه تعداد آدمایی که به مسابقه های منیال خیلی بیشتره. من همیشه پیش خودم میگم که اونا اون بازیکن ها چی پیش خودشون فکر میکنن از این همه جمعیت، خانواده هاشون در رابطه با هم تیمی هاشون فکر میکنن، به بردن فکر میکنن یا به باختن، به گل زدن فکر میکنن. خب میخوایم به تیم لیورپول. ولی خب شاید هم دارم به تمام آدم هایی که اومدن دیدنشون فکر میکنن. آره به ورزشگاه آنفیلد لیورپول خوش اومدید. چه جبی داره این بازی. سلامی اسکول که این سن بابای من بود گفه. وقتی توی تلویزیون اونا رو نگاه میکنم خیلی کوچولو به نظر میرسن و خب برام سوال بود که شاید اینجا هم کوچولو باشم. ولی خب سر بندارم که اینجا بازیشون رو ببینم. ولی بیشتر از اون سب بندارم که منم شانس خودم پیدا کنم به عنوان بازیکن فوتبال. بخاطر اینکه یه روز امباپه، یه روز منم که روی این زمین سبز را میرم. آره بله، ما در نقش لیورپول بازی میکنیم. لیورپول در برابر پاریس سن ژرمن. پلی استیشن تبلیغشون پایین مشاهده کردید، تعجب آور بود. بله مسابقه نیمه نهایی رو شروع میکنیم با لیورپول. هندرسون پاس میده، آی تو روت. خب حالا باید دیگه هم تمرین کنیم یادمون بیاد چی به چی بود. امباپه متاسفانه روبرتو کارلوس توی زمین حضور نداره و این خیلی ناراحت کننده است چون امیر فقط روبرتو کارلوس و رونالدو و اینوستا رو میشناسه. اینا رو نمیشناسه و همون اول بازی داریم گل میخوریم. آلیسون توپو میگیره، پاس میده. دوربین بازی کاملا جدیده، من تا حالا تو عمرم این دوربین ندیده بودم چرا اینجوریه. پاس میده. آره خب حالا فعلا همه چیز آشنا بوده تا الان. پاس همچنین حس و حال دوال سنس رو تو دسته داریم، حس میکنیم دویدن بازی کن، شوت رو میزنه و نمیره توی دروازه. چه میکنه این بازیکن؟ این کیه؟ کله قرمز. بله منی شوت میزنه و توپ توی دروازه نمیره. دروازه بان به خودش مینال چی میگن؟ مغرور میشه. حالا وقتشه که یه پاس روی دروازه داشته باشیم ببینم قد بلنداتون چی کار میکنیم. بزن. خب توپو میگیره، یه شوت چکشید نمیره توی دروازه. توپو سریعا بچه ها باید دور کنن، بچه ها باید توپو ازش بگیرن تا زده رو نخوریم. خب بچه ها تله آفساید آماده کردن، بازیکن اگه ازشون رد شه تله آفساید انجام میشه میگیره توپ ازش نتونست بگیره. خب نیمار جونیور، نیمار جونیور کیه؟ پسر نیمار یعنی این. پاس رو رد میکنه نیمار جونیور برای نه محمد صلاح. توپو میگیره، همینجور که میبینید تعلیق پلی‌استیشن در کنار زمین داره انجام میشه و یه هد میخواد بزنه. چه ضربه بود مرتی که باره میخواد اخراجش کنه از زمین. پالوتاتو توپو خراب کرده احمق با اون شماره ده مسخرت. خسوس نواس در تیم پاریس سن ژرمن هست که تیم مقابل رو من بیشتر میشناسم تا تیم خودمون. من اونا رو بیشتر میشناسم تا تیم خودمون. پپسی کیمپمبه اینو نمیشناسم، این جدیده.
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead. خب توپو میگیره، بگیر توپو ازش بگیر بی پدر. یادم باشه یه جریمه توی پرونده‌ات بنویسم. حتی تو تیم مقابلی، من کاری با تو نمی‌کنم. ما نگاه نمی‌کنیم، ما صحنه‌سازه حریف رو دیگه نگاه نمی‌کنم. خب تو من بده کم دستم را بیفته. رابرتسون یه پاس تو عمق، نمیتونه پاس تو عمق بده، ولی از دوباره پاسکاری، یه پاسکاری زیبا از بچه‌ها، یه پاس تو عمق زیبا به محمد صلاح. میرینه محمد صلاح. خواه من قیافه این سلار از روی بالا تشخیص نم و این یعنی گرافیک بازی بسیار بالاست که من میتونم از روی تصویر بازی کنم تشخیص میدم. خب چرا سیستمش عوض شده دیگه، نمیتونی زب در بگیره بره دنبال توپ، باید خودت بری دنبالش. مثل که باید بعدم تو نگاه کن نمیره دنبالش، بعد خودم دایره اونجوری نمیدونم. فیفا بازا به من میگن آخرین فوتبال فیفایی که با گرفتن ضرب در میرفت دنبال توپ کدومش بود. بله پاریس سن ژرمن داره توپ رو میبره جلو با امباپه، ولی امیر نمیذاره این کار اتفاق بیفته. دوباره منی یه پاس تو میندازه، منی ببینم اون کیه، روبرتو فرمینو پاس میده به محمد صلاح. محمد صلاح گل رو باید بزنه، نمیزنه، خراب میکنه دیگه. چیکار دارن میکنن جلوی دروازه؟ دارن برام یه پاس پاسو بازی میکنن بازیکنان تیم پاریس سن ژرمن. این چه وضعشه آقا، بعد مربی باهاشون صحبت کنه این مسخره بازیه. چه توی بازی نیمه نهایی یه وقتی تیم امیر بهشون گل زد. آفرین. خب این کیه نمیدونم. بله دفاع تیم پاریس سن ژرمن واقعا ریده، چون مشخصا همه توپا داره رد میشه و توی دروازه محمد صلاح اولین گل زندگیشو میزنه. بله بیا بچه ها، بیا میخوام یه حرکت خوشگل بزنیم. میخوام بوغلمونه خونمون خرابه چیه دیگه بیا دختر آبادانی آره اون رو برد مرد که. بله یه ضربه چک، یه آفساید نبود واقعا. خود بازیکنان تیم لیورپول براشون سواله که آیا آفساید بود یا نبود، اما ضربه سر ضربه چکوشی میزنه توی دروازه محمد صلاح. بله همونجور که میبینید مربی تیم از این قضیه خوشحاله و به رئیس باشگاه زنگ زده میگه ای بله عجب خرید خوبی داشتیم با خرید این صلاح. خب بچه ها یه بازی منطقی رو از خودشون به نمایش گذاشتن. نیمار بله من نیمار رو میشناسم و دوستش دارم، ولی خب فعلا تیم حریفه و ما هیچ کسی رو دوست نداریم، با همه دشمن خونی هستیم. بزن لط و پارش کنیم مرتیکه رو. پاس میده به عقب و اگر توجه کنید کاملا بازی دست تیم لیورپوله. من نفس نمیتونم بکشن، یک و دو میکنن. بله و میزنه سر توپ. به نظر میسه درجه سخته بازی روی آماتور قرار داره و یه ضربه توی دروازه حالا این دفعه کار دیگه. دودم کرد، چرا دود کرد؟ چه خوشحالی جالبی، مثل آب خوردن بود. بله توی زاویه بسته توپو میذاره توی دروازه. من نمیدونم کی این بازی کن فابینو. بله فابینو گل میزنه، خوشحال میشه در دقیقه 39 و اینجور که مشخصه پاریس سن ژرمن سوراخ سوراخ داره میشه در برابر تیم لیورپول. الان ما نمیدونیم اینایی که دارن تشریف میکنن تیم ما هستن یا تیم پاریس سن ژرمن، احتمالا تیم ما هستن چون اینجا برداشتگاه آنفیلد لیورپوله. دوباره توپو لو میدن، محمد صلاح میزنه سر توپ، توپو میزنه جلو. بله حالا میخواد یه پاس خوشگل رو دروازه و کورنر. بله بازی تماشاچی ها دست پا میشکنن که برسن به توپ. خب یعنی چی؟ اینو من نمیفهمم. What? من کورنل نبود آجی، کورنل بود، تابلو بود کورنله. امروز محمد صلاح اومده که هتریک کنه. نیمار پاس خوب میده، اما بچه های تیم میزنه تو پاش. نه با دو دروازه به جلو. نه زک کردی چی شد؟ خب این نیمه اول بود.
بازی با تیم لیورپول با ترکیب 2-4-4 داره بازی میکنه، یه ترکیب دفاعی و ضد فوتبال، ولی خب به هر حال ولی شمش کرد همین که گل زدن نشون میده که بازشون خوب بوده. پاس میده، یه بازیکن رفته توی عمق ولی توی آفسایده، نمیشه بهش پاس داد. دومی داره میره تو عمق، این یکی میتونه رد شه. میخوایم بریم از اینجا یه دفعه شوتو بزنیم. خطا پنالتی، نه پنالتی رو نمیشه خارج از مربع سبز گرفت. چقدر قیافه واقعیه، واقعا باور نکردنیه این میزان از جزئیات تصویر. توپو میکاره الکساندر، داور اسپری کفو میماله روی زمین، میپاشه روی زمین. حالا هر چی که شما میگید وایسید، درست وایسید، اصلا ندارم. برو عقب‌تر آقا، برو عقب‌تر. بله خطو میزنه. حالا دیماریا، نیمار و اون دو تا دیگه رو نمی‌شناسم. خب من تا حالا تو عمرم اینجوری نزدم. خب ببینم چجوری بزنم. اینجوری میگیریم مستقیم میزنیم دروازه، امیدوارم بره توی تیرک دروازه. گل! گل! بستان! یه حرکت جدید انجام بده. چه گلی پسر! خودم ندیدم چجوری گل شد. چرا گل تو دوربین معلوم نبود؟ بذار تو صحنه اوت پسر، یعنی قشنگ تو گوشه دروازه خوابید، خورد تو تیرک رفت دروازه. عالی، چه میکنه این بازیکن؟ واقعا چه خرید خوبی بوده این بازیکن. ببین اصلا زیبا تو اولی حرکت چه گلی زدم. بله مربی خوشحاله. بچه‌ها امشب خواهر پیتزا بده، خواهر بره یا پیتزا بهش بده یا از این ساندویچ های بومبیا. خب چه واقعا کی فکرشو میکرد تو بازی اول اینقدر هیجان دیده باشی. خب محمد صلاح دوباره میخواد بیا توپو بگیره، نمیتونه. دیماریا از آرژانتین. این دیماریا موقعی که من فوتبال نگاه میکردم تازه شروع کرده بود به فوتبال بازی کردن، ولی خب این روزا هم اسکی شده جزء آدمای حرفه‌ای. بله آفساید، بشین بریم با. خب پاس بده رابرتسون. رابرتسون داره زمین رو میسنجه ببینه کجا پاس بده. پاس میده به هندرسون، از رابرتسون به هندرسون. نیمار جونیور میخواد بیاد به سمت توپمون ولی نمیذاریم. یه پاسکاری زیبا از بچهای لیورپول، یه پاس میده ریختن سرش، این اتفاق نمیتونه بیفته و گند میشه تو توپ. خب اشکال نداره، زده حمله خوریم ولی اشکال نداره. توپو میگیره گومز، نونو گومز فکر کنم اسمش باشه، درسته یا نه؟ اشتباه میگم، اون زمانا یه گومز داشت میگفتش نونو گومز بود. بات دو ساعت داد آفسایدی ره. این دیگه چه آفسایدی بود خدا وکیلی، روبات هم نمیتونه همچه آفسایدی رو بگیره. بله زارن فیفا با پلیستیشن قرار داد بسی که تبلیغش انجام بده و الان داریم تبلیغات نیسان رو ببینیم. بله ما نمیذاریم گل بزنه، دروازه‌بان میاد جلو، از اون طرف یه بازیکن میاد تک میزنه ولی بیورزه اصلا نمیتونه توپو بگیره. این دوربینه که جدید اومده مثل که خوب تماشاچی ها رو نشون میده بیشتر تا خودمون رو. بله توی مسابقات ورزشی تبلیغ نوشابه میکنن، واقعا که تأسف باره، فقط مونده تبلیغ سیگار بکنن. نیمار میخواد ضربه بزنه، نمیتونه و دروازه‌بان که نمیشناسمش به خوبی عمل میکنه ولی موهای خوش تیپی داره دروازه‌بان. نیمار ببین صورتش درهم بود و دروازه‌بان به زیبایی توپو دفع میکنه، اما رفت توی کورنر. شماره 10 دفاع میخواد بکنه، مستقیم کار میکنن. توپو بعد دور میکردیم ولی ریدیم. نه بله دوباره چرا به پاریس سن ژرمن میگه پی اس جی؟ مگه پی اس پیه؟ خب دو نفر رو تعویض میکنه، ماریو ایکاردی میره بیرون به جاش مویسن کین میاد داخل، اون یکی دانیل لوپریر رو به جای ایدریس گیویل میاد تو. بعد بریم تیم کلاسیک بزن. خب توپ خوب هز میکنه ولی رید
من یادم رفته بابا دایره میزدم، بعد دایره میزدم نیمار نمیتونه بره، توپو میگیرن ازش بچه‌ها، پاس میده دوباره. ای بابا این چه وضعشه، بازیکن‌ها خسته شدن از این وضعیت. پاسکاری بابا کنیم زمین عوض کنیم، بابا بگید چه اینجوری میکنن بچه ها. آره ست گل زدن، خوشحال شدن سریع بچه ها. این بابا داره میری نمیست که بخواد توپر بزن بیرون. بس چه یه بازشون خوب شد، شاید بازی ما بد شده. میگیره توپر ازش، نمیتونه برای دیماریا. بچه ها دارن دفاع میکنن و گلو میخوریم. نه نمیخوریم. امباپه ناراحته، نتونست امشب هیچ گلی بزنه و از این موضوع ناراحته. عکسش هم روی جعبه بازی زدن، فکر کرده حالا چه خبره. کثافت خیلی بچه خوبیه. به یاد خاطرات جواد خیابانی کسافت. هر وقت فکر میکنم یه همچی حرفی رو زده، میگم چطوری با خودش همچی فکر میکنم، چطور تو رسی جواد این کار رو بکنی بابا. حتی خب اون دوران فوتبال یه حسال دیگه ای داشت واقعا ایران. خب سلا داره تکروی میکنه مسکه، شوتو میزنه. خب این یکی توپ خراب کرد، حالا یه کورنر، بالاخره یه کورنر میگیرن بچه ها. چی؟ بابا دیگه تو، ای بابا نکنه سیستم جدید اومده توش، اشتباه داور. دیدی کورنر رو خورد تو پاش رفت بیرون. چه اینجوری میکنه بازیه؟ کیمپمبی همشون امبمپه، کیمپمبی، گواردیولا. نه گواردیولا اینجا نیست. مربی تیم اونا کیه؟ گواردیولاست؟ گواردیولاست؟ گواردیولا. الان 200 نفر سکته کردن توی کامنت ها که گواردیولا باید بزن توپ رو لعنتی. حداقل یه دونه الادو، آرادو چی کار میکنه؟ بکن تعویض کن آقا، یه نفر تعویض کن. تیس میکاس بیاد داخل، اون یکی بدون. چه وضعش چیه؟ نه خوشحالی داره میکنه. خب یه نفر رفت بیرون، یه نفر اومد داخل. خب این دیگه چه مدلش بود؟ این دیگه چه مدل از خب صلاح خودش میگیره توپ رو میخواد، ولی نمیتونه. اینجا امباپه چلوشه، نمیتونه از امباپه رد شه که. آفرین آفرین صلاح، پاس میده بدو صلاح، بدو. پاس تو عمقش زیبا بود. صلاح داره میدوه. این چه ضربه بود؟ پاس بده بیرون، پاس بده بیرون، شوت. بگیر ازش. This might be ideal for the counter. خب بچه ها دارن میدونن. ای بابا اونا زدن، راست میگه، درسته اونا زدن. پاس بده به دروازه‌بان. 3 دقیقه مونده، وقت کشی نمی کنم بچه ها. ما زیبا بازی می کنیم، ما فوتبالی بازی می کنیم. ای آخرش می خواهیم گلر به اون بزنم. Offside, unfortunately. تموم شد. پاریس سن ژرمن کارش تمومه. بله. یک و تموم میشه. ما اولین بازیمون رو برنده میشیم. بله. لیورپول برنده میشه. حالا داستان اون دختره چی میشه؟ ای ببین علفات کون میخوره. ای بابا برشین دیگه. حالا دیگه باختین دیگه. مهم اینه که با همدیگه دوست باشی. اه 90 دقیقه با فینال فاصله داریم. بکنم فینالش هم هست، بذاریم فینال هم بریم. آه بله ببین اصلا سن آهسته ها، انگار خود با بازی کنم اونجا. این نیمه نهایی بود، فینالش که اتفاق میده. دقیقه 10 این اولین گلمون بود از منی. او نه داره همه زربار نشونه.
خب بچه ها، اینم از فیفا 21 قسمت اولش که میخواستم این دار هیجانی بشه. خب اینو فعلا برای مقدمه داشته باشیم، میخواستم ببینیم چجوری بازیش، سعی میکنم بازیشو بیشتر بریم جلو و چیزهای جالب توش پیدا کنم و با هم دیگه مسابقات با تیمای مختلف بریم. حتما نظرتون رو من بگین، دوست دارین کدوم دوتا تیم با هم دیگه تو مسابقه بعدی بریم باشون مسابقه بدیم؟ و اینو بدونید که من طرفدار آلمانم البته، اینو همیشه بدونید و دیگه نظر بدید. تیمای باشگاهی هم چیز خاصی برام مهم نیست، فرق نمیکنه برام هر تیم باشه بازی چیز میکنم. الان خیلی حس تعلق خاطر ندارم، ولی تیم ملی من همیشه آلمان بودم و دوست دارم بازیشونو. به هر حال مرسی که تماشا کردین. یادتون نره که اگه اولین بار بودم این گیم شو میبینید سابسکرایب کنید و اگه جزو بچهای قدیمی بودید لایک و بکنید که کلی کارهای هیجان انگیز میکنیم. مرسی که ما بودین. تا یه چیز هیجان انگیز دیگه از اون گیم شو، خدافظ.